خب به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت همه شما و امیدوارم که سلامت باشید، هم خودتون هم خانواده محترمتون. خدمتتون عرض شود که جلسه قبلی در مورد کارآفرینی سازمانی صحبت کردیم که در واقع درون سازمان ها چجوری میشه کارآفرینی انجام داد و مدل های مربوط به اون رو با هم بررسی کردیم. اما این جلسه در واقع موضوعی که داریم در واقع کارآفرینی دولتی هست و بررسی کارآفرینی در حوزه های دولت. خب خدمتتون عرض شود که برای اینکه بحث رو شروع بکنم اول راجع به تمرین‌ها خدمتتون بگم. خیلی ممنون از بچه‌هایی که تمرین‌ها رو در واقع فرستادن. خیلی ممنون که قوانین و قواعدی که گفتیم رو رعایت کردید. همه تمرین‌ها رو توی فایل ورد دوستانی که ارسال کردن خیلی ممنون تو فرمت فایل ورد فرستادن و یه ایمیل ریپلای هم که گذاشته بودیم که در واقع برای بچه‌ها برگرده دیگه، جوابش برگرده. اونهایی که حتی به ایمیل MSN ارسال کردن قطعا ریپلای رو دریافت کردن. خب خدمتتون عرض شود که راجع به کارآفرینی دولتی اگر بخوایم صحبت بکنیم در واقع باید از اینجا شروع بکنیم که در قدیم همه فکر میکردن که کارآفرینی در واقع از مؤسسات کوچیک و شرکت‌های خصوصی و در واقع اینها شروع میشه و هنوز هم شاید خیلی همچین فکری دارن و به توسعه‌اش تو سازمان‌های بزرگ فکر نمی‌کردن. اما بعد از اینکه ما کارآفرینی سازمانی رو هم مطالعه کردیم دیدیم که نه، کارآفرینی میتونه تو سازمان‌های بزرگ هم شکل بگیره، منتها به شکل کارآفرینی درون سازمانی در واقع میتونه شکل بگیره. اما در واقع اگر باز بهتر نگاه بکنیم میبینیم که کارآفرینی فقط منوط به سازمان‌های خصوصی و یا کسب و کارهای کوچیک نیست. در واقع علاوه بر سازمان‌های بزرگ ما اگه یه مقدار بزرگتر نگاه بکنیم با توجه به پیشرفت‌هایی که تو جامعه امروز اتفاق افتاده، اتفاقات صنعتی بزرگی که افتاده، بوروکراسی‌های اداری و در واقع تغییراتی که تو جامعه از نظر بحث فناوری اطلاعات و اقتصاد اتفاق افتاده، می‌بینیم که دولت‌ها در واقع نقش بسیار بزرگی میتونن توی کارآفرینی داشته باشن. با توجه به بزرگ شدن ابعاد و پیچیدگی هایی که در جامعه اتفاق افتاده، دولت ها اسرافکاری های فراوانی هم دارن. یعنی شما توی فرآیندهای دولتی مثلا معروفه دیگه، تو همه جای دنیا میگن دولت اسراف میکنه، در واقع هزینه ها و درآمد ها رو از بین میبره و بیشتر صرف هزینه های خودش میکنه. هزینه های ساختاریش، تشکیلاتیش، حقوق دستمزد اینها و خروجی هم به اون میزان نداره و این فقط مربوط به دولت ایران نیست دیگه، تمام کلیه دولت ها در واقع خاصیت رو داره. خب پس ما اگر بخوایم وارد بحث کارآفرینی دولتی بشیم اول باید این روندها رو در واقع بررسی بکنیم و بعد در واقع وارد بحث کارآفرینی دولتی بشیم. با توجه به گستردگی و فناوری اطلاعاتی که اتفاق افتاده خدمتتون عرض شود که دولت‌ها در واقع نیازمند این هستن که خدمات خاصی رو هم به افراد جامعه خودشون که در واقع مشتریانشون لازم میشن توی دولت الکترونیک، در واقع به عنوان افراد جامعه یا شهروندان به عنوان مشتریان دولت الکترونیک لازم میشن، خدمات و در واقع محصولات جدید رو مجبورن که ارائه بکنن. خب توی این در واقع ها مجبور هستن که با استفاده از فناوری اطلاعات و به جهت مصرف‌کاری هایی که دارن هزینه هاشون رو به شدت کاهش بدن و در واقع درآمد هم حتی ایجاد بکنن. پس علاوه بر این که در واقع تو حوزه خود دولت باید در واقع گسترش بدن و کارهایی رو انجام بدن که در جلوگیری بکنه از اسراف و صرفه‌جویی کنه و در هزینه. دولت ها یک وظیفه بزرگی هم دارن در حمایت از در واقع کارآفرینی توی جامعه. یکی از بزرگترین کارآفرینی در قطعا دولت ها هستن و شاید میتونن مهمترینش هم رشته کسب و کار و نمیدونم سرمایه گذار خصوصی اینا میتونن داشته باشن. بنابراین دولت ها خودشون میتونن به شکل های مختلف در واقع حامی کارآفرینی باشن در جامعه و کمک بکنن به رشد و توسعهش. حالا از طرق مختلف، از طرق تصویب قوانین، از حمایت‌های مالی، از سازمان‌هایی که ایجاد میکنن تو این زمینه میتونن در واقع کمک بکنن که این اتفاق بهتر و بیشتر بیفته. خب
با این مقدمه که صحبت کردیم، خب بریم سراغ بحث اصلیمون. خب دولت ها در واقع یه ماهیت اصلی دارن، همون ماهیتی که بهتون گفتیم. در واقع ماهیت اصلی دولت ها در واقع قانونگذاریه، در حقیقت قانونگذاریه. نباید، معمولا تعریف اینه که دولت ها نباید تو اقتصاد وارد بشن، دولت ها نباید کسب درآمد بکنن، دولت ها حق ندارن که اصلا کسب درآمد بکنن. و اصلا توی سری جامعه ها، حتی تو جامعه خودمون تا چند پیش، دولت چیز بدی بود و احساس میشد که کار بدی اتفاق افتاده و این دولت فقط باید بشینه و نگاه بکنه و قانونگذاری بکنه. اما ما میخوایم امروز بگیم که اینجوری نیست و دولت ها واقعا اگر میخوان توی حوزه کارآفرینی در واقع وارد بشن، حتما دولت ها هم میتونن درآمدزا باشن، میتونن کارهایی بکنن که ایجاد درآمد بکنه، منتها به شرط اینکه در ازای اون ارزشی رو هم ایجاد بکنن، نه اینکه فقط درآمد کسب بکنن. یعنی فقط بیان یک راهکاری رو ایجاد بکنن که از درون اون بتونن درآمد کسب بکنن و هیچ ارزش افزوده‌ای رو به جامعه و یا به کسب و کارها در واقع ارائه نکنن. نه، این مد نظرمون نیست، ولی میگیم اگر دولت درآمد کسب بکنه اتفاقا بد که نیست، که هیچی خوبم هست. هرچی دولت بتونه درآمد بیشتری از این جنبه‌ها در واقع به دست بیاره، کمتر رو میاره به درآمدهای مثلا نفتی، درآمدهای مثلا خام فروشی یا مالیات. مثلا مالیات های کمتری میتونه بگیره دولت. چرا؟ چون درآمدهای دیگه رو برای خودش ایجاد کرده و میتونه هزینه هاش رو از اون محل پوشش بده. نکته دیگه که وجود داره اینه که دولت میتونه با این کار نیروی کار خودش رو هم فعال بکنه. خب دولت ها معمولا بزرگن دیگه، یعنی افراد بسیاری در دولت کار میکنن. شما کوچکترین سازمان دولتی رو نگاه بکنید دیگه، حداقل تو کل کشور اگه نگاه بکنید یه 2-3 هزار تای پرسنل داره. خب 2-3 هزار نفر واقعا تعداد زیادیه و شاید اگر واقعا وارد ریز کار اینها بشید، بالغ بر نیمی از اینها شاید کمکار یا بیکار باشن حتی. بنابراین دولت ها با استفاده از روش هایی که تو کارآفرینی میتونن استفاده بکنن یا حمایت هایی که انجام بدن، شاید بتونن خیلی از اینها رو در واقع فعال هم بکنن. خب پس بر اساس این روند و استراتژی که ما صحبت کردیم، دولت ها میتونن در واقع و کارآفرینی درون دولت میتونن این کارها رو در واقع انجام بدن که اون ارزش افزوده هایی که ما مد نظر اونها اینجا شکل میگیره. دولت ها با برون سپاری فعالیتاشون در واقع دارن یه جوری به کسب و کارها کمک میکنن که بیان توی این فعالیت های دولت ها که میتونن برون سپاری بکنن، در واقع اونها رو در اختیار بگیرن، به صورت بهینه اولا بخش خصوصی اونها رو انجام بده با هزینه کمتر و یک درآمدی رو هم برای جامعه در حقیقت ایجاد بکنه. خیلی خدمتتون عرض شود که چی گفتید شما؟ گفتید ارزش افزوده دولت با بوروکراسی بیشتر مانع ایجاد اشتغال تو خیلی حوزه ها میشه. دقیقاً الان صحبت کردیم، گفتیم مثلا دولت کارش بوروکراسیه دیگه، یکی از کارش بوروکراسیه و خب این مانع در واقع کار میشه. ارزش افزوده گفتین هرچی درآمد دولت بیشتر بشه دستش کمتر میره تو جیب مردم. خب ببین، واقعیتش اینه که دست تو جیب رفتن، خب دولت ببین همون مردم دیگه، اینا به هم وصلن در واقع. خب دولت یه سری هزینه ها داره، مثلا هزینه های نگهداری داره، هزینه های برق داره، هزینه های تاسیساتی داره، هزینه های زیر ساختی داره، هزینه های سرمایه گذاری داره. این هزینه ها رو باید جا تامین بکنه. علاوه بر همه اینها یک بخش بزرگی از همین جامعه هم پرسنل همین دولت هست. یعنی شما رو نگاه کن، میگم الان هر سازمان شما حساب بکنید 2-3 هزار تا داشته باشه، بگیم 200 تا سازمان دولتی داریم، شما چه جمعیتی تو دولت دارن کار میکنن؟ فکر میکنم چیزی بالا بر 1 یا 2 میلیون نفر تو کشور ما دارن تو بخش دولتی کار میکنن. خب این 1-2 میلیون نفر حقوق نیاز دارن دیگه. خب حالا درسته ممکنه خیلی اون ارزش افزوده مد نظر رو نداشته باشه. یه نکته هم که ما باید توجه بکنیم اینه که دولت ها اصلا کار توی حوزه دولتی اصلا به عملکرد ارتباطی نداره. یعنی کار تو حوزه دولتی یکی از بزرگترین ایرادات هست. یعنی کار تو حوزه دولتی فقط به حضور در واقع اطلاق میشه. یعنی شما وقتی سر کار از صبح مثلا تا ساعت 3 بعد از حضور داشته باشی، بهت میگن تو کار کردی، سر کار بودی. ولی عملکرد معمولا بررسی نمیشه و درآمد به عملکرد مربوط نیست. یعنی توی متأسفانه حوزه های دولتی
عملکرد افراد به حقوقشون متصل نیست و فقط حضورشونه. یعنی همین که حضور داشته باشن یه سری حقوق و مزایا و مواردی که براشون تعیین شده رو دریافت میکنن و کاری هم دیگه به هیچ چیز دیگه وجود نداره. در حالی که تو بخش خصوصی کاملا عکس اینه و کاملا حقوق و درآمد به عملکرد بستگی داره. یعنی اگه یکی عملکرد خوب داشته باشه به سرعت رشد میکنه تو بخش خصوصی و یکی عملکرد خوبی نداره به سرعت خارج میشه از بخش خصوصی و این تفاوت عمده در واقع بخش دولتی و بخش خصوصیه. پس اگه دولت ها هم بیان همچین کاری بکنن، یعنی بیان عملکرد رو معیار بکنن تو بخش کارمندانشون و اینها، در واقع قطعا میتونن این مشکل رو برطرف کنن و عملکرد و ارزش افزوده بالایی رو هم تو بخش دولتی ما داشته باشیم. همه دولت ها اینجوری کند و چیز نیستن. خیلی دولت ها، بله بیشتر دولت ها تو دنیای خاصیت دولت هستن کند بودن و بوروکراسی و نمیدونم ارزش افزوده پایین و عملکرد پایین و اینها خاصیت دولت ها. ولی دولت های موفقی هم ما داریم که بسیار خوب عمل کردن و بسیار خوب دارن عمل میکنن. خیلی خوب، چی گفتید دیگه شما؟ ببخشید. خب من صحبت شما رو بخونم. در مونسپاری ها عمدتا کار به اشخاص دارای رانت واقع میشه. آره ممکنه توش رانت و اینها اتفاق بیفته، ولی خب بالاخره حرکت درستیه. ببین ما داریم یه حرکت رو میگیم، کاری نداریم حالا خوب عمل میشه و بد عمل میشه. میگیم برون سپاری یکی از کارهای درستیه که دولت ها میتونن انجام بدن، یه سری خدماتشون رو بدن بیرون که جامعه رو در واقع دخیل بکنن، ارزش افزوده ببرن بالا. چون بخش خصوصی میاد و شروع میکنه بهینه کردن اوضاع دیگه واسه که درآمد خودش رو بهتر بکنه. پارسال از تو بورس تامین کردن. حالا دیگه یه سری راههای اینجوری اون وقت رو میارن وقتی که در واقع درآمد درست نداشته باشن. به مابقی هم که کار واگذار میشه آنقدر تو پرداخت دیرکت دارن که کارفرما دقیقاً درسته. آره این اتفاقا میفته، ولی ما میگم به اجراش کاری نداریم فعلا، موضوع درس ما نیست. خب ولی ما داریم میگیم که برون سپاری یکی از کارهای خوبه که دولت‌ها بتونن انجام بدن برای اینکه کمک بکنن به اقتصاد جامعه. خب خب آره بچه فارسی اگه لطف کنید بنویسید خیلی خوب میشه که من بتونم بخونم، چون انگلیسی هایی که مینویسید و یه ذره سخته. انگلیسی فارسی خوندنش یه ذره مشکل داره، سخت خوندنش. ممنون میشم اگه همین متن فارسی در واقع بنویسید که من بتونم راحت‌تر بخونم. خب پس در واقع دولت ها ما دیدیم که در واقع ماهیت کارشون اینه، در واقع ماهیت کارشون اینه که به این روش عمل بکنن و هزینه‌های بسیار بالا داشته باشن، وسعت بسیار زیاد داشته باشن، افراد بسیار زیادی رو هم درگیر بکنن. خب دیگه چی گفتین؟ منظور از نئوکلاسیک چی؟ نئوکلاسیک، ببین ما توی اقتصاد یه بحثی داریم به اسم اقتصاد نئوکلاسیک یا نئوکلاسیک اکونومیکا که یکی از شاخه‌های اقتصاد و به روش‌های از اقتصاد اشاره میکنه که مثلا رو قیمت و خروجی و توزیع درآمد و عرض شود که بازار و عرض تقاضا و این حرفا برمیگرده دیگه. اقتصاد در واقع جدیدتره و به این موارد برمیگرده و دنبال سوده در واقع توی اقتصاد. ما به این میگیم اقتصاد نئوکلاسیک که در واقع دنبال سوده. میگه هر کاری که هر فعالیت اقتصادی داره انجام میشه باید منجر به سود بشه قطعا و به ارزش افزوده و نمیدونم این حرفا برمیگرده، پایین آوردن هزینه ها. میگن اقتصاد نئوکلاسیک. خب اما نگاه شهروندان یا همون مشتریان دولت در واقع چیه؟ به دولت در واقع توی دولت خب فرایند اجرایی یک کار خیلی طولانی و سخت شاید باشه و شاید هم حق باشه ها، چون انقدر ابعاد گسترده است. انقدر شما یک سازمان رو در نظر بگیرید، یک سازمانی که مثلا 50 نفر پرسنل داره و یک سازمانی که 100 نفر پرسنل داره و یک سازمانی که 2000 نفر پرسنل داره، خیلی متفاوت هستش تفاوت مدیریت توی این سازمان ها، کار کردن توی این سازمان ها و موارد مثل این. بنابراین یک دولت با اون ابعاد بزرگ، با اون مسائل پیچیده که در حوزه‌های مختلف باهاش در ارتباط هست، پس بنابراین طبیعی هم هست که پیچیدگی‌هاش بیشتر میشه، تصمیم گیری توش سخت‌تر میشه و نهایتا سرعتش هم پایین‌تر میاد دیگه توی هر کاری.
و هر کاری رو مجبور کنترل‌های چندگانه انجام بده. حتی ممکنه که نهادهایی توی دولت باشن که شما احساس می‌کنید نهادها خیلی شبیه به هم دارن کار میکنن و حتی نهادهای کنترلی مجدد، یعنی هی این بعد اون یکی رو کنترل کنه، اون یکی بعد اون یکی رو کنترل کنه، همینجوری بره جلو. چون ابعاد انقدر گسترده است و اثراتش انقدر میتونه مخرب باشه که اگه یه کاری در واقع به نابسامانی صورت بگیره ممکنه همه چیز یه دفعه به هم بریزه. شاید خیلی از ماها از بیرون که نگاه میکنیم احساس میکنیم که خب دولت کاری نمیکنه، که مثلا اتفاق نمیفته، که خیلی ساده دارن عمل میکنن. خب اینا مثلا این کارو میکردی، حتما تو بحثا دیدید دیگه، تو خانواده ها و جمعای دوستانه و اینها که بحث میشه خیلی سریع ما تصمیم میگیریم، میگیم دولت این کارو کرده، ببین اینا نمیفهمن مثلا بعد این کارو میکردن. خب ما خیلی ساده و راحت راجع به این موضوع صحبت میکنیم، در حالی که ما اصلا پیچیدگی ها و مسائل و مشکلات و دیدگاه هایی که وجود داره تو اون حوزه رو نمیدونیم. و اگر ما شاید تو اون جایگاه بودیم و تو اون محل قرار داشتیم شاید تصمیم بدتری رو هم حتی میگرفتیم. و معمولا هم این تصمیم ها به این شکل نیست که یک فرد این تصمیم ها رو بگیره، معمولا تصمیم ها جمعیه، معمولا سازمان های مختلف راجع به یک موضوع نظر میدن، یعنی از مثلا بسته به موضوع مربوط از سازمان های مختلف 10 تا 20 تا سازمان میان و تصمیم میگیرن که یک کاری انجام بدن تو حوزه های مختلف. و ما که اینجا نشستیم و خیلی سریع تصمیم میگیریم، میگیم خب دولت مثلا این کار رو میکرد، ما فقط تهش شاید یه موضوع یا دو موضوع رو شاید اونم به صورت مختصر بدونیم و نه بیشتر، و بنابراین نمیتونیم خیلی توی این تاثیر گذار باشیم. اما از جنبه‌ای که در واقع به ما مربوطه توی حوزه کارآفرینی، در واقع این هستش که دولت‌ها در واقع میتونن توی بحث کارآفرینی وارد بشن، تو بحث بازرگانی، اقتصاد و درآمدزایی و ایجاد ارزش افزوده وارد بشن و حتی موثر هم باشن، هم خودشون تولید ثروت بکنن، هم که به تولید ثروت توسط سازمان‌های خصوصی هم در واقع کمک بکنن. این چیزی که تو این موضوع درس مربوط میشه این قسمت کار هست که در واقع داریم صحبت میکنیم. خب فقط یه نکته رو من بگم، اتاق جلسات قبلی ما دوستانی هم که تشریف دارن و استراحت میکنن سعی میکنیم سوال بکنیم که بدونیم اون دوستانی که تو کلاس نیستن رو هم در واقع بتونیم فیلتر بکنیم و نمره کلاسشون رو در واقع براشون لحاظ بکنیم. خب آقای حامد رحمانپور، به ما بگو که در واقع صحبتی که ما کردیم امروز، به ما بگو که در واقع دولت‌ها، بزرگترین معایب دولت‌ها توی کسب و کار چیه تا اینجا که صحبت کردیم. آقای رحمانپور عزیز، با من متن بچه‌ها رو میخونم. حساب کتاب کنیم میبینید در مورد نفت اونقدری که خیلی‌ها فکر میکنن نیست. بله خب فقط نفت نیست، کلی صنعت معدن داریم. ببین اصلا این معدن و نفت و اینا رو خیلی راجعش صحبت نکنید، چون این خام فروشیه و اصلا خوب نیست. هرچی هم درآمد ما از اینها داشته باشیم اصلا خوب نیست. یه مثالی من بخوام راجع به این بزنم، دولت در واقع فنلاند درآمد نفتی خیلی خوبی داره دیگه، تو اروپا یه جزو معدود کشورهایی که نفت داره تو دریای شمال و نفت خیلی زیادی هم داره و درآمد نفتیش رو سال‌هاست، یعنی چیزی حدود 30 یا 40 ساله که در واقع درآمد نفتش رو داره ذخیره میکنه، سرمایه‌گذاری میکنه تو یک صندوقی به اسم صندوق درآمد نفت و از سود اون هزینه میکنه. در واقع سودی که از اون صندوق حاصل میشه از درآمدهای اون سرمایه‌گذاری میکنه تو جاهای مختلف. حتی میدونید مثلا خیابون آکسفورد انگلیس رو کلا خریده، مثلا اجاره کرده، مغازه‌اشو اجاره میده، از درآمد اون در واقع هزینه میکنه برای الان و دیدگاهشون اینه که این باید در واقع بماند برای نسل‌های بعدی، در واقع این باید سرمایه‌ای بشه برای نسل‌های بعدی و داره از سود اون در واقع سرمایه‌گذاری میکنه و از سود اون دیگه هر چی که بیاد رو میتونه مصرف بکنه و خام فروشی در واقع نمیکنه که این نفت رو بیاد همینجوری بفروشه و در واقع خرج روزمره بکنه. بنابراین نفت و معدن و اینها رو اصلا شما جز درآمد حساب نکنید، اینا خام فروشیه و هیچ ارزشی هم نداره واقعا و ارزش افزوده که اینها میتونن سرمایه گذاری که میشه با این معادن کرد برای آینده خیلی با ارزش تر از اون فروشیه که ما در واقع انجام بدیم و این منابعمون رو خام در واقع در اختیار سایر کشورها بذاریم تا اونها ارزش افزوده اونها رو ایجاد کنن و به خودمون برگردونن. این خیلی کار خوبی نیست. خب کار کردن تو دولت پارتی میخواد، خب به توانایی نیست. آفرین. طرف هیچ نمیدونه میشه مدیر عامل. بله استاد صدا چی میاد؟ باز میاد درست، اما مدیران لایق هم موثرن. اما ما در ایران کارآفرینی توسط دولت داشتیم. آره داشتیم. ببین نمیتونیم اینجوری بگیم که اصلا وجود نداره. ببین کارآفرینی توسط دولت به چند شکله. یکی به شکل مستقیمه، یعنی خود دولت وارد حوزه کارآفرینی بشه. معمولا کمتر اتفاق میفته تو دولت‌های دنیا، ولی هست. چرا؟
مدل‌های مختلفش هست. ولی مهمترین کاری که دولت میتونه بکنه حمایت از کارآفرینی، یعنی اجازه بده از کارآفرین‌ها حمایت بکنه، از ایده ها حمایت بکنه، صندوق‌های کارآفرینی درست کنه مثل صندوق کارآفرینی امید که ما تو ایران داریم، به بانک‌ها در واقع دستوراتی رو اعلام بکنه برای حمایت از کارآفرینی، کسب و کارها، کسب و کارهای خانگی، کسب و کارهای کوچک، کسب و کارهای خانوادگی در واقع حمایت بکنه. قوانینی رو تصویب بکنه که به اینها کمک بکنه که مهمترین کاراش همینه که با قوانین در واقع از کسب و کارها حمایت بکنه، شرکت‌های دانش بنیان، انواع اقسام اینها میشه در واقع کمک‌های دولت تو حوزه کارآفرینی. ولی اینکه خودش مستقیما وارد بشه، چرا مثلا میتونه یک پروژه‌ای رو داشته باشه، تو اون پروژه افرادی رو استخدام بکنه، یا شرکت‌های خصوصی، بهترش اینه که در واقع پروژه‌ای رو ایجاد بکنه و شرکت‌های خصوصی رو در واقع تو اون دخیل بکنه که اونها نیروهاشون در واقع به کار گرفته بشه و کسب و کارشون گسترش پیدا کنه. شاید خیلی نتونه مستقیم وارد بشه. البته تو حوزه دولت الکترونیک خب خیلی راحت تر شونستی کسب و کار ایجاد بکنه، خیلی کارها رو میتونه در واقع به افراد بده که انجام بدن و خب این خودش میتونه کارآفرینی باشه. و میگم ما کارآفرینی برام مهمه ها، ایجاد شغل نه. جلسه اول با هم صحبت کردیم شغل یعنی چی، کار یعنی چی. ما مهم برامون اینه که کار تولید بشه نه شغل. شغل رو میشه ایجاد کرد، میشه 1000 تا شغل ایجاد کرد. دیدید یه وقتایی رئیس جمهور صحبت میکنم میگم ما 10,000 تا شغل نیست، مهم کار درست کردن، افرادی که کار بکنن. شغل داشتن یعنی فقط فرد یه حقوقی میگیره و در واقع به زندگیش ادامه میده. خب خدمت شما عرض شود که ما صحبت شما رو کنیم. آقای رحمانپور که خب خواب تشریف داشتن، ما نمره کشون. خب آقای سید مهدی توکلی به ما بگن که در واقع ایرادات دولت ها چیه توی بحث کسب و کار و اینها و مشکلاتی که دارن. تا صحبتی که الان کردیم یه سری مشکلات رو گفتیم دولت ها دارن برای اینکه کسب و کار و اینها داشته باشن. آقای سید مهدی توکلی صدات هم بازه، اگه دوستش میتونی صحبت هم بکنی. خب دیگه چی گفتید شما؟ چقدر خوبه دولتشون. دولت فنلاند رو میگید، بله خیلی خوبه. البته دولت تشکیل شده از ملت دیگه، افراد ملت هن که تو دولت دارن کار میکنن، این رو هم باید مد نظرمون باشه. اون داستان در واقع مرغ و تخم مرغ دیگه. یکی از مسائلی که وجود داره تأخیر در ارائه خدمت. بله استاد، پس باید بگیم اگر دولتی بخواد درآمدهای خودشون رو از خام فروشی تغییر داد باید فداکاری کنه. خیلی به فداکاری نیاز نداره. ببین بهتره بگیم راه‌های مختلفی رو میتونه ایجاد کنه. شاید ممکنه یه دوره سخت بگذره، البته که بعیده، ولی ما نمیگم از خام فروشی استفاده نکنه. فنلاند هم داره خام فروشی میکنه، ولی خام فروشیشو داره سرمایه‌گذاری میکنه، باهاش کسب و کار ایجاد میکنه، باهاش درآمد ایجاد میکنه و از سود اون درآمد داره هزینه میکنه برای دولتش. البته که خب جمعیت پایینتری هم داره ها، فنلاند و اینها کشورهای هستن که جمعیت 2 میلیونی و 5 میلیونی داره، ولی به نسبت خودش باز داره خوب در واقع خیلی خوب داره عمل میکنه و فکری بوده که فکر کردن و 30-40 سال هم هستن که فکر کنید 100 سال دارن این کار میکنن، 30 ساله که فکر کردن که همچین کاری انجام بدن و این کارو انجام دادن که خیلی هم کمک کرد. الان دولت به استارتاپ ها وام میده با 2 سال تنفس. آره این یکی از راههای حمایت دیگه، این یکی از راههای حمایتی که دولت میتونه انجام بده. در من نفت که خوبه استاد چرا میگید بده؟ خب ببین ما نمیگیم بده، ببین خب درآمد از هر جایی بیاد خوبه، ولی درآمد از نفت بدیش چند تا چیزه. یک، خام فروشی بده، شما داری منابعت رو میفروشی و پول میگیری و میخوری، خرج روزمرت میکنه، انگار که یه خانواده پس اندازشو بخوره خرج روزمرهش بکنه. خب بالاخره تموم میشه این دیگه. یه نکته بعدی اینه که منابع طبیعی دیگه بازیافت نمیشن و بازیافتشون خیلی طول میکشه. از شما دست بدی اینها رو با سرمایه گذاری نکرده باشی بعدن چیزی نداری که بخوای استفاده بکنی. یعنی وقتی این منابع تموم بشه دیگه باید بشینی در دیوار نگاه بکنی، هیچی نداری برای استفاده. پس بهتره که از این منابع سرمایه گذاری بکنی، که سرمایه گذاری هایی بکنی که بعداً درآمدزا باشه و بتونه تو رو جلو ببره. و یا این که اگر هم میخوای از این منابع استفاده کنی، منابع رو ارزش افزوده‌اش رو تولید کنه بفروش. مثلا پتروشیمی یکی از این راه‌هاست دیگه. پتروشیمی یکی از راه‌های ارزش افزوده در واقع درآمدهای نفتی. مثلا نفت اگه شما میفروشی مثلا بشکه $30، با همون میزان نفت شما میتونی یک محصول پتروشیمی داشته باشی که بفروشی مثلا $150، یعنی 5 برابر. یا شاید یه محصول دیگه رو بتونی عرضه بکنی که $500 بفروشی با همون یه بشکه نفت. پس به نفت‌تر اینه که جایی که یک بشکه نفت رو بفروشی در واقع ارزش افزوده‌اش رو بفروشی دیگه.
پس تا دولت الکترونیک همون کارآفرینی؟ نه، دولت الکترونیک گفتیم دولت الکترونیک میتواند به کارآفرینی کمک بکند. دولت الکترونیک میتواند به کارآفرینی کمک بکند، نه اینکه دولت الکترونیک همون کارآفرینی. گفتیم دولت الکترونیک به کارآفرینی خیلی میتونه کمک بکنه، میتونه حمایت بکنه، میتونه کسب و کارهای جدید ایجاد بکنه. الان خیلی شما دارید میبینید تو حوزه دولت الکترونیک ایجاد شدن، مثل دفاتر مثلا ارائه خدمات دولتی، دفاتر پلیس به علاوه ده، اینا دولت الکترونیک هم و کسب و کار ایجاد کردن دیگه. خیلی الان تو اون دفاتر مشغول خدمت رسانی هستن. اینا کار دیگه، در واقع کار ایجاد شد، کار واقعی هم ایجاد شد، نه اینکه شغل بدون عمل کرد. خب صداها اصلا باز نیست. چرا صدا همه بازه؟ میتونید صحبت کنید. نظارت خاطی نیست و خدمت ارائه درستی ندارن. چی گفتی؟ آقای توکلی مشکلات دولت رو گفتی. خب استاد به نظرتون میشه در کارآفرینی دولتی از خارجی و کمک گرفت؟ قطعا میشه این کارو کرد. دولت ها یکی از پیمان هایی که در واقع با هم دیگه میبندن بحث توسعه کسب و کار هاست دیگه. با صورت قوانین و در واقع چیزهایی که بین کشورها رد و بدل میشه میتونن قوانین حمایتی داشته باشن. مثلا بگن آقا یکی از کارهایی که میشه کرد با کمک خارجی ها سرمایه گذاریه. شما جدید شغل سوالاتو کاملا علت داریم. یه مش دزد نشستن اون بالاها. ببین خودت میگی اونا ملت داره، ما ملت داریم. خب ما خودمونم جزو ملتیم، یعنی خودمونم میگی. خب و افرادی هم که تو دولت قرار میگیرن از خود این ملتن، یعنی همین خود ماهاییم که میریم حالا رده های بالا. همین الان شما مثلا 20 سالتون، 25 سالتون، 22 سالتون، هر سنی که دارید، 10 سال دیگه، 15 سال دیگه خیلی از شماها احتمالاً تو همین سازمان‌های دولتی پست و مقامی دارید و دارید کار میکنید. پس در واقع نمیشه خیلی دولت و ملت از هم جدا کرد دیگه. خب تا حالا شده به تقلید از خارجی ها کاری ایجاد کنن دولت ها؟ بله قطعا شده. خیلی دولت ها میان کارهایی رو که یه دولت دیگه انجام داده و نتیجه گرفته اون رو تکرار میکنن. مثلا یک نمونهش مثلا همین کد ملیه. کد ملی خودش در واقع خیلی کشورها از همدیگه این رو برداشت کردن و شروع کردن روش کار کردن. یا خیلی کسب و کارهای دیگه. البته شاید مثلا نتونیم به همون مقیاس در واقع کپی بکنیم. مثلا این صندوق سرمایه گذاری دولت فنلاند رو شاید ایران نتونه عیناً کپی بکنه. خب چون خیلی مواردمون با هم فرق میکنه. کشور فنلاند با کشور ایران خیلی متفاوته، جمعیتمون خیلی متفاوته، وسعتمون متفاوته، ملیت هامون خیلی تنوع ملیتی داریم. فنلاند تنوع ملیتی آنچنانی نداره و خیلی از اینها ممکنه تاثیر بذاره، ولی میشه ازش درس گرفت و عنوان یه الگو اونو آورد و الگوی جدیدی رو در واقع پیاده سازی کرد. از اون مبحث ایجاد شغل، اون سوالی که پرسیده بودی. ببین گفتیم ببین ما یه بحث، ما جلسه اول صحبت کردیم، گفتیم یه بحث شغل داریم، بحث کار داریم. ما گفتیم شغل میشه ایجاد کرد. شغل یه اسم دیگه، آقا برنامه نویس نمیدونم 100 نفر، اصلا میتونیم ما 100 نفر رو استخدام بکنیم توی اداره دولتی. چرا دولتی این شکلی شده؟ چون هی یه میز گذاشتن، یه نفر رو نشوندن، استخدام کردن اونجا. 100 نفر 200 نفر استخدام کردن برای یه کاری که مثلا با 40 نفر انجام میشد. هی آدم استخدام کردن میز، برای همین اومدن کار الکی بهش دادن. آقا این برگه رو تو ببر بذار اونجا، تو از اونجا برگه رو بیار، تو مهر بزن. این در واقع شغل ایجاد کردن، شغل الکی که فقط حقوق بدید، استخدام. ولی کار وقتی ایجاد میکنی شما، کار یعنی که یه چیزی که واقعا کار نیاز داره. چرا ما میگیم دولت الکترونیک کارآفرینی میکنه؟ چرا؟ چون مثلا دفاتر پلیس به علاوه ده یا دفاتر خدمات رسانی دولتشون رو بکنید، میبینید یه سری افراد 5 نفر 6 نفر تو یک دفتر مشغول بکنن و همه کار دارن، به شدت هم کار دارن و دارن کار انجام میدن. پس این کار ایجاد کردن، این شغل ایجاد کردن نیست، کار ایجاد شده واقعا. منظورم اینه، کار مفیدی یعنی در واقع. خب ملت خود ما اون دولت که بالا نشسته، اون دولت هم آدم توشه دیگه، دولت که جسم نیست که. خب بریم صحبت ادامه بحثمون رو انجام بدیم. خب پس یه تفاوت عمده‌ای ما بین کارآفرینی دولتی و خصوصی داریم. راجع به اینم خوب صحبت بکنیم.
ببینید کارآفرینی دولتی به خیلی چیزا برمیگرده. یعنی حتی تو کارآفرینی دولتی ما سیاست رو داریم، یعنی سیاست نقش خیلی بزرگی داره. حتی کارآفرینی سیاسی داریم ما تو دولت، یعنی دولت ها میتونن با سیاست هاشون کارآفرینی بکنن، با سیاست خارجیشون، با سیاست داخلیشون، با سیاستشون حتی میتونن کارآفرینی بکنن. شما با سیاست میتونید سرمایه گذاری خارجی رو در واقع جذب بکنید. مثلا شما نگاه کن کشوری مثل سنگاپور، شما اگه نگاه بکنی ابعاد این کشور رو ببینی شاید بنده شهر کرج باشه مثلا، حتی اکثر. ولی خب میبینید که بزرگترین سرمایه‌گذاری خارجی دنیا در واقع تو سنگاپور داره انجام میشه. میشه گفت جز 3 تا بندر بزرگ دنیاست، یعنی بزرگترین بندر دنیا شاید بشه سنگاپور. به نظر اقتصادی خب وضعیتش بشه شکل. خب این پس سیاست‌های اقتصادی، سیاسی، اجتماعی که در واقع اون حتی میگه خاک نداره، خیلی جاها داره آب رو در واقع تبدیل به خاک میکنه. ساختمان‌های چندین طبقه، جمعیت بسیار بالا، انقدر فضا توش کمه که در واقع حتی فضا نداره برای این کار. حتی سیل هایی که اونجا میاد اومده اون سیل ها رو مدیریت کرده، ازشون داره آب آشامیدنی میگیره. خیلی کارهای عجیب غریبی انجام داده. تا این مستندی هم هست راجع به کشور سنگاپور، اگه ببینید بد نیست. میبینید که کشوری که زمانی در واقع خاک بی مصرف، محیط بی مصرف، جایی بوده که بدترین زندگی رو مردمش داشتن، الان بهترین جا شده برای بیزینس و اقتصاد توی دنیا و یک بندر اساسی توی دنیا شده. پس دولت ها میتونن با سیاست هاشون، با برنامه‌ریزی هاشون در واقع نقش موثری داشته باشه. تنها کسی هم که تو این موضوع نقش داشته در واقع دولت سنگاپور بوده دیگه که این کار رو انجام داده. حتی با کمک انگلیس این کار رو انجام داده، ولی به هر حال دولت سنگاپور این کار رو انجام داده. تفاوت عمده دیگه که ما در واقع توی بحث دولت ها داریم با بخش خصوصی، پس یکی بخش سیاست گذاریه. خب چون امکان بحث قانون گذاریه، خب بخش خصوصی امکان قانون گذاری نداره، تهش بتونه تو کسب و کار خودش قانون گذاری بکنه. قانون های بالادستی رو در واقع نمیتونه روشون تأثیری داشته باشه، در حالی که دولت ها میتونن رو قوانین هم تاثیرگذار باشن با استفاده از یک قانون یا 2 قانون یا چند قانون، حتی بخش های از در واقع کارآفرینی رو توسعه بدن یا حتی مانعش بشن با در واقع ایجاد یک قانون اشتباه. پس در واقع کارآفرینی دولتی با کارآفرینی خصوصی تفاوت‌های عمده‌ای داره. عموما در واقع میگم بحث قانونگذاری و سیاست خیلی تاثیر داره روی بخش کارآفرینی. دولت‌ها از یه طریق دیگه هم میتونن به کارآفرینی کمک بکنن و اون بحث آموزشه. بحث آموزش و آموزش کارآفرینی و یا آموزش‌های پایه‌ای از مدارس ابتدایی اینها گرفته تا دانشگاه و آموزش‌های حرفه‌ای مثل فنی و حرفه‌ای، مثل هنرستان، مثل مراکز فنی و حرفه‌ای، آموزشگاه‌های آزاد. اینها هم دولت‌ها میتونن در واقع با حمایت از اینها هم کمک بکنن به بحث توسعه دیگه، با آموزش دادن در واقع این کار رو انجام بدن. خب چی گفتید شما استاد؟ چرا یک کشور قدرتمنده؟ یعنی چی؟ حتما به مردم مربوطه. خود سوال که خود جواب دید. بله قطعا به مردمش مربوطه، خیلی زیادش به مردمش مربوطه. البته که مسائل جغرافیایی، محیطی، زیرساختی، منابع، اینها هم توش تاثیر داره، مثلا 20-30%، ولی بیشتر به مردمش برمیگرده. شما کشورهای رو نمونه‌های تو دنیا داریم که منابع خیلی زیادی ندارن، کشورهای خیلی خوبی هم ندارن از نظر جغرافیایی. مثلا شما کشور ژاپن رو ببینید، یه جزیره که مدام زلزله میاد، کشور خیلی خوبی نیست از نظر وسعت خیلی کم داره، ارز خیلی کمی داره، کشور خیلی خوبی نیست، ولی خب می‌بینید که مردمش تونستن این کار رو بکنن که کشور به بزرگترین قطب اقتصاد دنیا تبدیل بشه. ولی کشور ما خب ارز جغرافیایی خیلی خوبی داره، ارز و طول خوبی کلا کشور ما داره، یه کشور مستطیلی لوزی شکل در واقع. کشور مثلا شما یه کشوری در نظر بگیرید مثل شیلی، یه کشوری با ارز بسیار کم و طول بسیار زیاد و سراسر زلزله، بغل اقیانوس، سونامی، انواع بلایای طبیعی و بنده خدا داره. کشورهایی رو داریم که دریا ندارن، مثل اتریش مثلا، مثل تاجیکستان، مثلا نمیدونم خیلی کشورها هستن به دریا راه ندارن. کشور ما خب ساحل هم خیلی داره، ما بیش از 3000 کیلومتر ساحل داریم. منابع زیرزمینی که ایران داره، محلی که ایران واقع شده در واقع در دنیا و مرکز دنیاست در واقع، اینها همه امکاناته و خیلی کشورها اینا رو ندارن و اما موفق ترن. خب این نشون میده که ما ضعفمون در واقع تو نیرو انسانی مونه بیشتر. خب
دیگه چی گفتید شما؟ فقط به فکر خودشونن، نمیبینن بقیه رو. این خودشون من نمیدونم کیه. استاد تا مردم تربیت نشن و فرهنگ درست نشه چیزی درست نمیشه. آره آموزش و فرهنگ خیلی مهمه. البته سیاست‌گذاری های دولت هم خیلی میتونه کمک بکنه، قانونگذاری و آموزش. این آموزش از بیس همه این هاست. توریستی هم هستش. بله استاد. سازمان بورس گفته به سرمایه گذاری خارجی اقامت 5 ساله میده. شما هم شنیدید. خب قاعدتا این کارا رو میکنن برای اینکه در واقع بتونن در حقیقت سرمایه جمع بکنن. ولی خب شما باید مزیتی داشته باشی که کسی بیاد اقامت تو رو بگیره. یعنی باید مثلا اقتصاد خیلی پیشرفته داشته باشی، توریستی باشی، مسائل خاصی رو باید داشته باشی که در واقع جذب بکنی دیگه. مثلا یه فروشگاهی میمونه که خب باید یه دلیلی داشته باشی که مردم بهش مراجعه بکنن. چرا مردم به یک فروشگاهی خیلی مراجعه میکنن، به یک فروشگاهی دیگه مراجعه نمیکنن؟ حتما یه ارزش افزوده خاصی داره اون فروشگاه. کشورها هم همینطورن. یه کشوری مراجعهش وقتی زیاد میشه دلایل خاصی داره. اون دلایل باید بررسی باشه. میتونه اقتصادش باشه، میتونه توریستش باشه، میتونه آب و هواش باشه، میتونه منابعش باشه، میتونه صنایعش باشه. این رو باید بررسی بکنید بر اساس اون. اینی که فقط ما بگیم آقا هر کی 5 سال سرمایه‌گذاری کنه اقامت 5 ساله میدیم، خب این خیلی شاید جذابیت ایجاد نکنه به تنهایی. خب گفته چی جذب ملیت‌های مختلف باعث پیشرفت شده. بله تو کشورهای مختلف این اتفاق افتاده. دولت ما به فکر خودشونن نه مردم. میگم این دولت همون مردمه ها، خیلی جداش نکنید. تو دولت همون مردم دارن کار میکنن. مدیران ما بیشتر مدیریت سیاسی دارن تا مدیریت اقتصادی. همین دلیل زیاد در دولت کارآفرینی مطرح نیست. البته که گفتم توی دولت‌های کارآفرین سیاست خیلی نقش بزرگی داره ها. سیاست نقش بزرگی داره. ولی بله فقط سیاست نیست. اقتصاد و اجتماع، خود بحث اجتماعی و آموزش خودش اصلا زیر ساختشه. اصلا شما بیای مثلا یکی که مثلا 30 سالش شده تازه میخوای بهش کارآفرینی یاد بدی یا بگی مثلا این حوزه هست، خیلی جالب نیستن که یکی از بچگی با کارآفرینی و مباحث مربوط به اون آشنا شده باشه و تو 18 20 سالگی بیاد وارد محیط کسب و کار بشه. پس آموزش هم خودش یکی از مهمترین مواردی که باید رعایت بشه. خب البته خیلی مطرح نیست. استاد آمریکا از همه لحاظ خوبه. خب با آلمان و سوئیس، خب حالا نمیدونم اینو یعنی چی استاد؟ اونا مردمشون ربات هستن. کی گفت ربات؟ مردمن دیگه، بالاخره همه مردمن دیگه. مطابق ربات نیستن. طبق یه قوانین و اصولی آموزش دیدن تا به اونا بزرگ شده. یعنی اون قوانین و اصول در واقع شاید به نظر ما رباتی میاد، ولی قوانین ما شاید خیلی تابع قوانین و اصول نیستیم. احساس میکنیم خودمون هر لحظه تصمیم میگیریم و نتیجهش میشه یک هرج و مرج. ولی خب اون کشورها به دلیل قوانین سختگیرانه‌ای که دارن باعث شدن که همه تو خط خودشون حرکت بکنن. مثلا وقتی دولت عقب مونده است چطور میخواد با قانونگذاری درست و کارآفرینی کمک کنه که مثلا همین بیت کوین که با قانونگذاری اشتباه خاطر نادونی دولت درآمدش داره نابود میشه؟ ببین دولت عقب افتاده برمیگرده به مردم عقب افتاده. مردم عقب افتاده برمیگردن به چی؟ به آموزش. هرچی آموزش‌های ما ضعیف‌تر باشه مردم ضعیف‌تری داریم. این مردم میرن تو دولت ضعیف‌تری هم خواهیم داشت. بنابراین اینا خیلی هم جدا نیستن، چون این دولت که از کشور دیگه که نیومدن اینجا بشینن که، خب همین مردم. بنابراین میگم ما هر چی دور بزنیم برمیگردیم به آموزش. حالا یه سری آموزش‌ها از قبل، آموزش‌های ابتداییه، یه سری آموزش‌های نهایی مثل دانشگاهی، یه سری آموزش‌های حین انجام کاره. یعنی شما در حین کارت هم باید آموزش ببینید. متأسفانه ما تو این حوزه هم ضعیف عمل می‌کنیم و این باعث میشه که از اتفاقات روز عقب باشیم. مثلا شاید خیلی‌ها هنوز تو دولت ما ندونن بیت کوین چیه. خب نیاز به آموزش داره. خیلی از حوزه‌های تصمیم گیر در این حوزه شاید حوزه‌هایی نباشن که ما فکر می‌کنیم. مثلا وزارت فناوری اطلاعات شاید نباید تصمیم بگیره در مورد بیت کوین. مثلا بانک مرکزی باید تصمیم بگیره در مورد بیت کوین یا نهادهای دیگه. بنابراین اینا همه برمیگرده به آموزش تو حوزه‌های مختلف. متأسفانه مدرسه فنی حرفه‌ای و کار و دانش بهشون نگاه درستی نیست. کاملا درسته. به نظر من همون ارزشی که باید قائل بشن نیست، در حالی که میتونه یکی از راههای نجات کشور ما همین مدارس فنی حرفه‌ای و کارآفرینی در واقع کار و دانش باشه. از شدت کار زیاد میمیرن مردم. دقیقاً همینطور. و این شده فرهنگ. در واقع آموزش بهشون از بچگی میدن که شما باید کار بکنید. انقدر به قول شما کار میکنن که میمیرن، یا اصلا روزی مثلا 4 ساعت میخوابن، تو مترو دارن کتاب میخونن. یه فرهنگای خاصی رو دارن که خب اینا آموزش بهشون داده شده. کشور ما اشغال شده است. خب توسط کی؟ فعلا که کرونا توریست رو بسته. بله استاد مسئولین دولت چیکار کنه که مردم بهشون اینطوری نگاه نکنن؟ ببین میگم همه اینها برمیگرده به آموزش. یعنی ما تو خیلی از حوزه‌ها
نیاز به آموزش داریم. یکی از اون حوزه ها همینه که اصلا دولت چیه، ملت چیه، ساختار جامعه چیه. ما تو ساختار جامعه یه هرمی داریم به اسم هرم جامعه که این از قسمت‌های مختلف تشکیل شده، مثل ملت چینی، دولت چینی، سیستم چینی و ملک چینی، سرزمین چینی. اینا هر کدوم بخشایی که یک جامعه رو میچینه. خیلی جامعه ها شما میبینید که الان دولت ندارن، حتی ملت هم ندارن. مثلا یه جامعه مثل افغانستان ملت نداره، همینجور تیکه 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 قبیله انگار. مثلا سوریه مثلا تو مرحله دولت چینی، الان دولت نداره در واقع. اینها مراحلی که یک جامعه باید طی کنه. حالا ما این مراحل رو طی کردیم اما خوب طی نکردیم، یعنی مشکلاتی توش داریم و باید این مشکلات با آموزش و با اصلاح در واقع درست بشه. تنها راهی که داریم اینه. استاد مسئولین دولت چی؟ آمریکا هم معایبی داره طبق یک اصولی اگه بررسی بشه. خب قطعا هر کشوری ممکنه معایبی داشته باشه، ولی مهم اینه که با این معایب چجوری برخورد میکنه و چجوری درس میگیره از اونها برای آینده و دیگه اونها رو تکرار نکنه. درست. بهترین کار فرهنگسازیه. بله استاد، این آموزش هم فایده نداره. من رفتم کلاس تو فنی حرفه‌ای، میگفتن تو با مدرک میتونی بری آلمان. مدرک رو که گرفتم رفتم واسه کار، هیچ جا رام ندادم. خب حالا اون دیگه عدم صداقت اون فرد بوده یا اون قسمت بوده، ولی کلا آموزش‌های فنی حرفه‌ای یا هن خدمت یا کار دانش یا امثال اینها که اسمای مختلف داره یا هنرستان، هر کدوم اینها قطعا کمک میکنه که افراد توانمندتر افرادی باشن که در واقع هیچ حرفه‌ای رو نیاموختن. برای همین من همیشه میگم بچه‌های هنرستان قوی‌تر از بچه‌های رشته‌های نظریه مثل ریاضی و علوم تجربیه قطعا قوی‌ترن، چون یک حرفه‌ای رو حداقل تا یه حدی اومدن جلو. خب سیاست خوب یعنی چی؟ چه سوالایی میکنید؟ سوالا خیلی بزرگه. سیاست خوب یعنی چی؟ سیاست خوب هر کشوری برای خودش سیاست خودش رو داره. هر کشوری تو زمانهای مختلف حتی سیاست‌های مختلف باید در نظر بگیره. یه وقتی سیاستش باید تدافعی باشه، یه وقتی باید تهاجمی باشه، یه وقتی باید از موضع ضعف نگاه بکنه، یه وقتی از موضع قدرت. سیاست تو مواقع مختلف تعریف‌های متفاوتی داره. خیلی نمیشه اینجوری راجعش صحبت کرد. کشورهای دیگه 18 سالگی استادیومی میکنن ولی ایران این کارو انجام نمیده. 18 سالگی هیچی. شاید خیلی کشورها هستن که از زودتر، یعنی شما مثلا تو نظام آموزشی ژاپن یا فنلاند رو نگاه بکنید میبینید ابتدایی دارن در واقع استعدادیابی میکنن، نه 18 سالگی. الان اصلا تیمای فوتبال شما نگاه بکنید، بازیکن‌های فوتبال ما چه این شکلی ان؟ شما مثلا میبینید یارو مثلا تو 25 سالگی مثلا چه میدونم یه فشار روحی تو بازی میاد، یه دویی عقب میافتن میرزن به هم. چرا؟ چون آموزش ندیده. بازیکن ما همینجوری تو خیابون بازی میکرده، بردنش باشگاه بردنش تیم ملی یا باشگاه معروف یا حالا هرچی. ولی بازیکنی که میبینید تو اروپا داره بازی میکنه تو اون سب انقدر مسلط، مثلا میبینید یه جوون مثلا 24 ساله میبینید چقدر مسلط و با چیز داره بازی میکنه، دلیلش اینه که این مثلا از 9 سالگی تو مدرسه فوتبال آموزش دیده دیگه. همه روش ها رو گفتن، مسابقات دیده، استادیوم دیده، بازی حساس دیده، روانشناس باش کار کرده، مربی باش صحبت کرده، تاکتیکا رو میشناسه، تکنیکا رو بلده. اینه که وقتی تو 24 سالگی رسیده انقدر پخته است، در حالی که بازیکن ما تازه مثلا 35 سالشون که میشه به پختگی میرسن و 36 سالگی هم فوتبال خداحافظی میکنن. حالا فوتبالی مثال سادهش، مثلا ما از همه جا تحریمیم، دنیا با همون مشکل داره، بیت کوین فایده داره برامون؟ خیلی ربطی نداره. اتفاقا بیت کوین و پول‌های الکترونیکی، پول‌های مجازی یکی از راه‌های دور زدن تحریم جهت اطلاعاتو، چون دولت‌ها روش تسلط ندارن. برای همین خیلی کارهای دور زدن تحریم رو میشه با پول‌های مجازی در واقع انجام داد دیگه. اتفاقا کمکه برای ما. خب دولت به عملکرد خودش هم داشته باشه، باز یکی پیدا میشه که ایراد بگیره، پس نمیشه همه رو میشه. دقیقاً همه رو نمیشه راضی نگه داشت، ولی خب اکثریت رو باید راضی نگه داشت دیگه. بالای 50% حداقل راضی بشه. ولی درست میگی، هر کاری انجام بشه بالاخره یه بخشی ناراضیه. مدارس ژاپنی کلاسی دارن که علاقه استاد بچه مشخص میشه، کاملا درسته. اصلا سرمایه گذاری میکنن برای مردم، کاملا درسته. کشورهایی که موفق هستن. اصلا سیاست یعنی چی؟ سیاست یعنی چی؟ خیلی سوالای اون کلی میکنید، مثلا این خیلی توضیح مفصل سیاست یعنی چی. در واقع بخوایم خلاصش رو بگیم، سیاست یعنی برنامه‌ریزی، سیاست یعنی طرح‌ریزی، سیاست یعنی نقشه کشی، سیاست یعنی آینده پژوهی. همه اینها توی سیاست نهفته است، حالا تو هر حوزه‌ای که بخوایم در موردش فکر بکنیم. خب حالا من ادامه درس رو برم، حالا بچه‌ها بعد بریم دوباره ادامه صحبت‌های شما، چون اینجوری بخوایم بریم وقتی که به درسمون نمیرسه.
خب اما حالا ما همین حرفایی که زدیم یه تعریف اگه بخوایم از کارآفرینی دولتی در واقع ارائه بکنیم، در واقع اینه که کارآفرینی دولتی یه فرآیند سازمانیه که توسعه و بهبود خدمات رو حاصل میشه، باعث نوآوری میشه، تکنولوژی‌های نوین و فناوری‌های جدید رو میاره و باعث ارتقای سطح جامعه از نظر درآمدی و کارایی و اقتصاد و ارزش افزوده خود بخش‌های مختلف دولت میشه و باعث میشه شیوه‌های جدید سازماندهی و ساختار در واقع تو بخش‌های دولتی شکل بگیره. شاید کوچکترین قسمتی که تو دولت خیلی تا حالا بهش توجه شده این قسمت کارآفرینی دولتی بوده که بهش میگن در واقع به اسم مدیریت تحول در واقع شناخته میشه. خیلی سازمان‌های دولتی هم روی این خیلی کار کردن که در واقع ساده‌ترین شکل کارآفرینیه دیگه، که فقط در واقع در شیوه‌ها و روندها و فرآیندها و فرم‌ها و در واقع اینهاست. این حالا میتونیم بگیم شروعشه، در واقع شروع بحث کارآفرینی دولتیه و خب روی این یه مقداری کار کردن تا بخش‌های دیگه در واقع. خب اما دولت‌های کارآفرین یه سری موانع و چالش دارن جلوی کارشون. دو تا دیدگاه ما بررسی میکنیم. یکی آقای کورنووال و پردمن هستن که توی حوزه کارآفرینی دولتی صاحب نظر هستن. یه سری موانع داره. یکی کثرت و در واقع ابهام هدف که باعث فلج شدن مدیریتش. معمولا دولت‌ها چون مباحث پیچیده و بزرگی دارن، اهداف متعددی رو هم دارن. یعنی شاید مثلا یک دولت به نسبت به یک کسب و کار شاید 4 تا 5 تا هدف تهش داشته باشه و یه هدف غایی هم داره و اون پول درآوردن و 4-5 تا هدف دیگه هم داره، مثلا بازار خودش رو کسب بکنه. ولی یک دولت تعداد اهداف بسیار زیادی داره تو حوزه داخلی، تو حوزه خارجی، تو اقتصاد، تو سیاست و هر کارش ممکنه صدها هدف داشته باشه. این خودش باعث میشه که خود کارآفرینی دولت و اصلا بازآفرینی دولت دچار مشکل بشه. مورد بعدی استقلال مدیریتی محدود شده تو هم با استعدادیابیه. خب دولت خیلی نمیتونه تو بخش‌های مختلفش تصمیم قاطعانه و قطعی بگیره. چرا؟ چون گفتیم مسائل انقدر پیچیده است که مجبور میشن چندین سازمان در مورد یک موضوع تصمیم بگیرن. خب این استقلال مدیریتی از بین میبره و اینکه همه این موارد رو با هم ما در نظر بگیریم. مثلا در یک موضوع خاص، مثلا ما میخوایم یک شرکت صنعتی بزنیم که کارآفرینی بکنه، خب این خیلی خوبه، اما محلش کجا باید باشه؟ محیط زیست چی میگه؟ صنعت معدن چی میگه؟ تامین اجتماعی چی میگه؟ اداره کار راجع به پرسنلش چی میگه؟ کارفرماها چی میگن؟ شرکت‌های صنعتی چی میگه؟ تمام این بحث امنیتیش، مثلا اون شرکت صنعتی نمیدونم جایگاهی که داره، چه صنایعی در اون، وقتی شما همه اینا رو بخواید بررسی بکنید، خب این مثلا 2 سال طول میکشه. پس یه مقدار سخته و استقلال تصمیم گیری هم نداری، چون مثلا 30 تا سازمان توش دخیلن که مثلا یک تصمیمی در این مورد گرفته بشه. این نکته که الان با هم صحبت کردیم، وقتی مدیران دولتی تصمیمی میگیرن معمولا مردم راجع به اون در واقع نظر میدن دیگه. همین الان دیدید یکی از دوستاتون هم گفت آقا هر کاری بکنه بالاخره یه عده ناراضیه. درسته. و چون این اتفاق میفته این باعث محافظه‌کاری میشه. یعنی مدیران دولتی خیلی محافظه‌کار میشن، چون نگرانن دیگه. میگن آقا این تصمیم رو بگیریم، نکنه بگن بده، این تصمیم رو بگیریم، نکنه بگن خوبه. و همیشه این خوب و بده هست و این جرأت خیلی بالایی میخواد محافظه کاری رو بذاره کنار یک مدیر دولتی و یک تصمیم رو قاطعانه بگیره و باش وایسه، البته تصمیم درست. و این نگرانی همیشه باعث میشه که کند عمل بکنن دیگه و خیلی تصمیم‌ها رو نگیرن، هی تصمیمای میانه بگیرن، هی سعی کنن بگن حالا اجازه بدید مثلا اینجوری بشه اونجوری بشه، و تصمیمای میانه بگیرن که تبعاتش به خودشون در واقع برنگرده. سیستم پاداش نامناسب. معمولا تو سازمان‌های دولتی سیستم پاداشدهی مناسبی وجود نداره. یعنی اگه یکی هم یه کار موثری انجام بده، خیلی پاداش جالبی نمیتونن بهش بدن یا اصلا سیستمی برای پاداش ندارن و خیلی موارد دیگه پیش میاد. مثلا پاداشی اگه بدن میگن آقا این مثلا این حقوق رو از کجا آورده، پاداش خاصی بدن میگن این پول از کجا اومده، سکه بهش بدن این سکه از کجا اومده. ته سیستم پاداش دهی ما میتونه یک سمت باشه، مثلا بگیم آقا ایشون مثلا کارشناس بوده بشه مدیر، اونم باز مسائل خودش داره. پس یه ساختار پاداش دهی مناسب هم در واقع در نظر گرفته نشده که اینم خودش یکم مانعای اینه که دولت‌ها کارآفرین بشه. نکته بعدی که خیلی مهمه کوتاه‌نگریه. وقتی ما کوتاه مدت نگاه میکنیم، وقتی دولت مثلا برای همین 4 سالی که هستیم فقط تصمیم میگیریم و فکر میکنیم خب این 4 سالی که ما هستیم فقط اوضاع خوب باشه، یا یه کاری رو تصمیم میگیریم که فقط به اسم ما باشه تو این دوره بگیم ما این کارو کردیم و بلند مدت نگاه نمیکنیم، 10 ساله 20 ساله 50 ساله نگاه نمیکنیم. خیلی کشورها الان تو دنیا هستن که برنامه‌های بلند مدت 50 ساله دارن، یعنی دارن برنامه‌های آینده پژوهی‌های 50 ساله انجام میدن، برای 50 سال بعد فکر میکنن و هر دولتی هم بیاد میاد تو همون راستا حرکت میکنه که در حقیقت به اون برنامه 50 سالش برسه. خب این کوتاه مدت نگری هم در واقع یکی دیگه از مشکلاتش.
و مورد آخرم قید و بندهای مربوط به خط مشی و سیاست‌های پرسنلی که منجر به کاهش توانایی میشه. یه سری بحثا تو دولت‌ها هست، معمولاً پرسنل تو دولت، پرسنل دولتی محدودیت‌های بیشتری دارن تو تصمیم گیریشون، تو کار کردنشون، تو دخالت کردنشون، تو فکر کردنشون، حتی تو شرکت جلساتشون محدودیت. این محدودیت باعث میشه که در واقع اون آزادی عملی که تو بخش خصوصی هست رو در واقع نداشته باشن. و یه سری قوانین و سیاست‌گذاری‌ها، قوانینی هم برای کارمندان دولت هست که خب سختگیرانه‌تره دیگه. اما موانع و چالش‌ها رو توی حوزه دولتی کارآفرینی از نگاه آقای برینز هم اگه بخوایم نگاه بکنیم، تقریبا البته مقدارش مشترکه. یکیش که گفته ماهیت ذاتی سازمان‌های بزرگ، دقیقاً درسته. سازمان‌های گفتیم هرچی ما توی جلسه قبل هم که راجع به کارآفرینی سازمانی صحبت کردیم، گفتیم هرچی سازمان بزرگتر میشه توش سخت‌تر میشه کارآفرینی دیگه و مشکلات بیشتر، پیچیدگی‌ها بیشتر. همه اون مواردی که سازمان‌های بزرگ دارن دولت هم داره دیگه. دولت هم یه سازمان خیلی بزرگه. منابع کوتاه مدت الان صحبت کردیم راجبش، عدم وجود استعداد کارآفرینانه. دقیقاً ببین یه بخشی رو شما نگاه بکنید ببینید تو استخدام‌های دولتی موضوعی به اسم کارآفرینی شاید خیلی مطرح نباشه، اینکه این فرد چقدر استعداد داره، چقدر خلاقه. معمولا به قول شما حالا یه سریش رانتیه، یه سریش هم شاید رانتی نباشه، همینجوری استخدام میکنه. یه نیروی رو میارن فقط بابت مدرک تحصیلی، بابت نمیدونم اینکه کدوم دانشگاه درس خونده مثلا استخدام میکنن، در حالی که شاید این آدم استعداد نداشته باشه، خلاقیت نداشته. بنابراین استعداد کارآفرینانه هم خیلی کم تو دولت‌ها هست و شرکت‌های خصوصی شاید خیلی بیشتر استعدادهای کارآفرینانه تو خودشون داشته باشن. شیوه نامناسب پاداش هم که در واقع بالا هم صحبت کردیم راجعش. خب صحبت‌های شما رو ببینیم. تحریم چی گفتی؟ تحریم خیلی جاها دور زده میشه، بیشتر بهانه است. بله. و اصلا ما یه صحبتی هم کردیم، گفتیم تحریم تو حوزه کارآفرینی، ما گفتیم کارآفرینی از دو قسمت شروع میشه، یکی فرصت، یکی ایده. گفتیم تحریم میتونه یکی از فرصت ها باشه دیگه. دقیقاً، آفرین. خب بریم سراغ دوستانی که خواب تشریف دارن، ببینیم که در واقع کجای کارن. خب راجع به آقای سهیل مباشر امینی راجع به موانع توی دولت کارآفرینی به ما بگه. حالا نگاه هر کدوم از این دو تا عزیزی که ما گفتیم، مثلا مواردی که تو ذهنش مونده. آقای سهیل مباشر امینی میتونی صحبت کنی، میتونی هم تایپ کنی، ترجماً صحبت کنی بهتر. آقای مباشر امینی. آقای پوریا فیروزی هم به ما بگه راجع به موانع دولت‌ها برای کارآفرینی. این دو تا دوست عزیزمون راجع به اینا برای ما صحبت کنن، یا اینکه متنی بنویسن راجع به این چیزایی که تو ذهنشون مونده الان صحبت کردیم ما. اگر هم نباشن که ما مجبور میشیم نمره کلاسیشون رو 0 بذاریم. آقای ابوالفضل قندی هم راجع به همین چالش‌های دولت کارآفرینی صحبت بکنن، مواردی که به ذهنشون میرسه. این 3 نفر بس صحبت بکنن تا ما در واقع صحبت‌های بچه‌ها رو داریم میخونیم. خب آقای قندی هستم استاد. استاد حالا 3 موردشه که حالا یادم بود. یکیش چیزی که تو ذهنته بگو. آره چیزی که تو ذهنته بگو. یکیش اهدافه. خب که مثلا گفتیم کسب و کارهای خصوصی اهداف کمی دارن. خب باید یه هدف قایی داره، 4-5 تا مثلا شبه هدف داره. ولی مثلا دولت اهدافشون بیشتره، به خاطر این مدیران به قولی سردرگم میشن، مدیریت درست نمیتونن داشته باشه. یکیش اینه. یکی دیگه لفظی